زنجیرش نشونه چیزی که نداره. هیچ نشونه نداره. آقا زنجیر این حالتی جا میره. یه مقدار فقط باید با حوصله جا بزنی، یه مقدار بعد قلقه رسوندن روغن به کل موتور، اجزای موتور. ببینید آقا دوستان، اویل پمپ باز هم اینجا بوش راهنما داره. این بوش راهنماش خیلی مهمه. باشه نگاه کنی تو جای خودش قرار بگیره. 3 تا پیچ اینجا میخوره. این اویل پمپش. ببینید آقا دوستان، این 3 تا پیچ مخصوص اویل پمپه. بکس دریزه رو بیار. آره 8 شیشه پیچ شیشه. ببندینش. بکس چند میبندی؟ 10. خب یه زحمت بکش. ببند شما ببند. دنده تایمش هم بیار با پیچش. اینم به کف میرسیم یا صفر میکنی؟ اول به کف میرسونم همشون رو، بعد آخر همه رو یه دفعه صفر. افتشون رو موجه. برو. خب بسی میریم دنده تایم. ببینید دوستان، این دنده تایم تیپ 5 هم مثل همینه. تیپ 5 هم دنده تایمش دقیقا شبیه همینه. فقط تیپ 5 فرقش اینه که دندهش بزرگتره. این تیپ 2. اینو میزنی تو جاش. پیچشو بیار. بکس 22 رو بیار. بکس بادی هم بیار. شماره پیش چنده؟ شماره پیش 14. 14 دنده بیز. دنده درشت. دنده درشت. دنده درشت. بعد از اینکه ما بستیم دست بکس رو بیار، موتور رو بچرخونید که از بستنمون مطمئن بشیم. لازم برم. حالا کارتل رو میبندیم. نه. دوستان دقت کنین. 1 2 3 تا. این 3 تا پیچ کوتاه‌ترین پیچ رو باید ببندید. چرا؟ چون اگه بلند ببندی تهش میخوره به میلن. زمانی که روشن میکنی طرف فکر میکنه ماشین یاتاقان زده. حالت صدای یاتاقان مانند میده. این 3 تا پیچ باید کوتاه بسته بشه. ببین آقا دوستان، این 3 تا پیچ به این اندازه است. کوتاه باید بسته بشه. شماره پیچش چنده؟ 6. موراشم شد. مهراش هم 6. اینجا یه مورد. ببندیم. اون را نیست عزیزم. ببین پیچا خیلی دیدی. ببین دیدی؟ آها. چند تا؟ 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا. بکس چند؟ بکس 10 دیگه.
اول موراهاشو سفت کنیم. اول جای مهره رو پیست می‌کنی. خب 2 تا مهره داره دیگه، بوس راهنما نداره بجاش. احسنت. چی میگه حسین؟ نه فرق نمیکنه چیزی بیارم. اول 2 تا مهره بعد 2 تا سرخ. زیر موتور اینجوری راحت نشی. این 1000 بار. چیه مرتضی؟ چی شیش. این پیشم بخش سیلندر دیگه. چه بچه‌سی نبسته منو؟ دو تاش از زیر میخوره. ببینید این پیچ دورش 2 تاش از این ور میخوره. 2 تا دونه جلو از اینجا این ور میخوره. ببندید. پارتلو بستین. اونم ببندید. آچار چند؟ 10. بعد کارت سریع تمام کن کار کنم بچون. بعد بیا. این که پیچو به کف رسیم نگاه کن یه 90 درجه بکشین بعضی موقع زیاد میکشید پیچ میبرد. نگاه کن یه 90 درجه نگاه کن. یکم هم بیشتر حل دیگه نمیخواد بیشتر بکشین چون یه پیچ میبرد. برای صفر کردم. نگاه کن اینجا 90 درجه. جاش بده سخته بنیامین آره. یکی صفر کردی؟ من یه دونه پیچو صفر پیچو تخلیه. بعد از بستن موتور چیکار نه کنی؟ بعد بسته کارتر اینو تست کنی. بعضی موقع میمونی وا میمونه یا روغن میریزی میبینی روغنش رفت. کام بده با. شاقا.